اصلا قبل اینکه این ترک رو با هم بخونیم میخوام جنوب ایران رو توی یه جمله واسم تعریف کنیم. ببین همه چیزا هم خود تو شعر گفتم، ولی فقط میتونم بگم که کوزه‌گر از کوزه شکست آب بخورم. همین. دمت گرم کوکا عزیزم. بندر تا چابهار بوشهر تا اهواز، تو سونش گرمان و زمستونش سوزن، تو خون خی بسوزی بگو چه فرقی سید میکنه که چنه جنس هیزم تو کوره. خلاص خالو یه خشمم، یه شلیک، یه نفتم، یه کبریت، یه جنگم، یه خاطره، یه مرزم، یه شعر که یادگار آوام حقم تو حافظه. انگلیسا اومدن قتل عام نخ، دیدم پشت سرشون رد پای مرگو رو صورت سرباز رب کنار ترس تو صحرای چادر نفتی مادرها. چرا سر هنوزم گرد و خاک جنگ نشستیم لب شط و قلاب تو دستمون، ندامون رو به خورشید میبینیم رقص نور. میبینم جاسم و باز که چشاش خسته بود، یه شیخ با اسمش زیر اون نخله بود. منتظر رو غروبیم که بریم سده، بیاریم مایا رو به ست جعده، بذاریم روی آتیش زیر اون نخله. توی اون شهر جیبه میده چه مزه، فاکا توی جنگی توی خرمشهر، میبینی کلی شهید توی خرمشهر، میچکه خون رو زمین توی خرمشهر. اینا رو ول کن، کی اونجا رو آزاد کرد؟